درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 284مین اپوزیت. این برنامه داستانی است که از رابطه اخبار به دست می آید. خبرها آگاهی ما رو از محیط اطرافمون بیشتر می کند، اما بهره فاسدان در ناآگاهی دیگران خلاصه می شود. دست بردن در خبرها با همین انگیزه رخ می دهد. گاهی بخشی از خبری حذف می شود و گاهی دروغی به خبری اضافه می شود. نزدیکی به منبع خبر ناگفته ها را آشکار می کند و کنار هم قرار دادن خبرها دروغ ها را حذف می کند. در برنامه این هفته آنچه کارمندان رهبری در مدح تصمیم رهبری سرودند را بررسی کرده، دغدغه های مسئولین نظام مقدس را شناسایی کرده و از سخنان رئیس جمهور منتخب رهبری را با اخبار جاری کشور تطبیق داده. پس از دیدار رهبری با شیزو آبه نخست وزیر ژاپن در اواخر هفته گذشته، اوایل این هفته با تعریف و تمجیدهای ذلیلانه کارمندان رهبری آغاز شد. با دقت تام و استدلال متین منطق ملت ایران را در مقابل ستم هیولای استعمار آمریکا بیان داشتند. وقتی یه عده آدم خرافاتی کنترل یک کشور به دست داشته باشن، رئیس مجلسشون هم با این ادبیات سخن میگه. این ادبیات دیپلماتیک رئیس مجلس شورای اسلامی بود که اتفاقا یه دوره‌ای هم به اذن رهبری شده بود رئیس دیپلماتیک مذاکرات هسته‌ای. بعد از اینم که آقا این موضع رو گرفته، ترامپ گفته که نه ما آمادگی توافق داریم، نه ایران. تو که آمادگی هیچی، حل میزدی براش. اینم تر و تازه از تو خود حوزه محل تحصیل رهبری. برای یادآوری رهبری چی گفته بود که این انقدر مجیزشو میگن؟ راجع به اونچه که از قول ترامپ نقل کردید، من هیچ پاسخی به پیام ترامپ ندارم، به او هیچ پیامی نمیدم. این اظهارات متین بود. تحمل بیشتر تحریم ها برای ادامه دشمنی با اسرائیل. اگر شما احساس مشترکی ندارین راجع به تحریم ها، معنیش اینه که شما رابطه نزدیکی با مسئولین حکومت اسلامی ندارید. فشار تحریم ها رو یه جور دیگه حس میکنید. مسلماً منافع ملی کشور ما در گرو ایستادگی در برابر زیادخواهی هایی است که دولت آمریکا داره پیگیری میکنه. منافع ملی ما که توسط جمهوری اسلامی به حراج گذاشته میشه، گاهی حتی مجانا بخشیده میشه برای اینکه جمهوری اسلامی به آرمانهاش عمل کنه. این حجم از محیط زیست کشور که نابود شده و در حال نابود شدنه، مهمترین منافع ملی ما و نسل‌های بعد از ماست. هویت انقلاب اسلامی در تضاد با ماهیت نشون میده که ایران یه موضع ثابتی داره و یه منطق حساب شده‌ای داره. تصمیم باج‌خواهی‌های دشمنانمون نشدیم، الان هم نخواهیم شد. بیانات مقام معظم رهبری عزت و سربلندی ملت ایران رو به خوبی و چهره فریبکارانه آمریکا رو برای دنیا به نمایش گذاشت. دیگه به هیچ نحوی از آنها به صلاح مملکت و کشور نیست. به هیچ نحوی از آنها نمیشه با آمریکا مذاکره کنن، چون هویتشون از دست میدن. برای اینکه بفهمی هویتشون چیه، کافیه نگاه کنی ببینی با مردم ایران چه رفتاری میکنن. شیر گران شد، بازار لبنیات شیر تو شیر. 4800 بوده. 4800 درسته. الان چند دارن؟ 6500. 6500 پرچربه درسته؟ پرچرب چربیه. 4400 بوده. الان شده 6 تومن. 4400 بوده الان 6000 تومان شده. فروش محصولات لبنی کاهش یافته. الان شیرایی که هر روز خالی میشد از پنجشنبه هنوز تو یخچال داریم ما شیر. گرون شده نمیشه. آره فروشش کمتر شده دیگه. 2000 تومان تقریبا میشه 15 سنت آمریکا. اینا مردم ایرانو به روزی انداختن که 15 سنت افزایش قیمت در 1 لیتر شیر رو از سبد خوراک خانواده های زیادی از مردم ایران حذف میکنه.
البته خانواده‌های مسئولین و اطرافیانشون این فشار رو اصلاً حس نمی‌کنن. این سایت که توی فضای مجازی هم فعاله، سوالات احتمالی کنکور 98 رو داره با تضمین تطابق 80% از 1,500,000 تا حدود 3 میلیون تومان میفروشه. ضمانت میکنن اگه سوالات تطابق نداشت وجه دریافتی رو برمیگردونن. یعنی این شیعیان درگاه ولایت رو هر جا بذاری سر کار یه فسادی از توش در میارن برات. سوالای کنکور رو میبرن میفروشن به مردم. این موضوع رو پیش رئیس سازمان سنجش مطرح کردیم. اینا بدون هویتن و خب تقریبا اکثرشون شناسایی شده، در حال برخورد یا در حال حالا رصد هستیم. اونا دارن سوالات کنکور رو میفروشن تضمینی، بعد اینا که مثلا قراره جلوی اونا رو بگیرن در حال رصدن، انگار قراره سیاه‌چاله کهکشان رو رصد کنن. این سایت حاضر، تازه همینم خبرنگارا پیدا کردن. چرا بسته نمیشه این سایته همین الان؟ اگه یک کلمه در نقد رهبری در یه وبلاگی نوشته شده بود، نه تنها الان اثری از آثار اون وبلاگ نبود در فضای مجازی، بلکه در فضای حقیقی هم نویسندش در یک بازداشتگاه غیر مجاز به مرگ طبیعی کشته شده بود تا الان. قاعدتاً اینا اکثرشون کلاهبرداری هست. یه سریشو برخورد کردیم، یه سریش در حال برخورده با همکاری پلیس فتا، با همکاری دادسرای رسانه و فرهنگ. دادسرای رسانه و فرهنگ هم یه دکون دیگه است که در این راه به دست آوردن معنویات شریکه. این وضع کنکور ورود به دانشگاه‌های کشور. خب پیشرفت‌های دانشگاهی به معنای واقعی کلمه چشمگیره. راجع به همه چی هم باید نظر بده و حکم صادر کنه این رهبر بسیجیان دو عالم. اما هویت جمهوری اسلامی تنها در فسادش خلاصه نمیشه. معاون توسعه مدیریت و منابع انسانی وزارت بهداشت گفته با هماهنگی هایی که با سازمان برنامه و بودجه و سازمان امور استخدامی داشتیم، مجوز جذب و استخدام 20,000 نفر در این وزارتخونه گرفته شده و به زودی آگهی اون منتشر میشه. تقوی نژاد گفته با وعده هایی که داده شده از حدود 100,000 کمبود پرستاری که داریم امسال 9,000 نفرشون جذب و استخدام میشن. یعنی همچنان 91,000 پرستار دیگه کمبود داریم در بیمارستان های دولتی کشور. میتونید تصور کنید که چه رفتاری با مردم ایرانی که به اون بیمارستان ها مراجعه میکنن میشه به دلیل کمبود نیرو. دلیل اینکه نمیتونن به اون 91,000 پرستار دیگه کار بدن یا استخدامشون کنن این نیستش که پرستار بیکار کم داریم تو کشور. دلیلش اینه که حکومت اسلامی پول نداره حقوق بده به پرستارا، چون پولای مردم ایران رو صرف ساخت موشک و صادرات شرارت به یمن و لبنان و غزه و سوریه و عراق میکنه. به بشار اسد سالی 2.5 میلیارد دلار نفت مجانی میداده تا قبل از عملی شدن تحریم‌های ترامپ. تقوی نژاد به کمبود 20,000 نفری نیرو در اورژانس هم اشاره کرده و گفته بر اساس تفاهم انجام شده باید هر سال حدود 3,000 نفر جذب بشن که اونا هم جذب نمیشن به همون دلیل کمبود منابع مالی. در اورژانس کشور که بود و نبودش خیلی وقتا به معنی بود و نبود جان کمک گیرندگانه. 20,000 نیرو کم داریم. حداقل 5,000 آمبولانس میشه که روزانه با حضور به موقعشون میتونستن جان 10 یا حتی 100 نفر رو از مرگ نجات بدن. روزانه. رو مسائل ناموسی انقلاب به این تعبیر بگم روشن‌تره. مذاکره نمی‌کنن. رو مسائل ناموسی انقلاب مذاکره نمی‌کنن. رنج و درد مردم ایران هم که اهمیتی نداره برای اینا. در مورد مذاکره با آمریکا ما مکرر گفتیم ما مذاکره نمی‌کنیم. علت چیه؟ بله علت داره. دیکتاتوری که نیست همینجوری بگه همینی که هست. علتش رو هم میگه. مذاکره با آمریکا برای ما هیچ فایده‌ای نداره. این یک. دوم این که ضرر داره. این دو. فایده نداره، ضرر داره برای انقلاب البته. اون یک، اینم دو. این منطق ولایت فقیه در اداره کشوره. از بس این حرفش بی منطق و دیکتاتور معابانه بود که صدا و سیمای جمهوری اسلامی مجبور شد
گزارش تلویزیونی تهیه کنه تا از قول یک سری مردم عادی این تصمیم رهبری رو تایید کنن. والا الان یه چند سالی هست که ما داریم مذاکره میکنیم، به هیچ جا نمیرسیم. نه شما به فرمایشات حضرت آقا رجوع کنید، این درد ماست. مذاکره با آمریکا دوای درمان قطعی ما. نه نیست. یعنی پهن بدین. مار گزیده از یه سوراخ دوبار گزیده نمیشه. اینو که خیلی تجربه کردیم. شما الان پیدا نکردی که الان پیدا کردی شما؟ نه نیست. اونا نارو به ما زیاد زدن. درمان قطعی دست خودمونه. نه اون دردای ما رو به هیچ عنوان کم نمیکنه، دردمون رو بیشتر میکنه. بابا به فکر پیشرفتتونم با این درمانی که من از زمین درمان نیست، اتفاقا درده. به خاطر اینکه یه بار اونا ثابت کردن تو قضیه برجام، ثابت کردن که چجوری رو دست دادن بهمون. وقتی من میخوام مذاکره کنم یعنی باید به خواستای اونا تن بدم. من خودم رشته تحصیلیم کارشناسی تاریخ هستش، تاریخ محض و تاریخ باستانه. توی کل تاریخ ایران نشون داده که نمیشه اعتماد کرد. نه با حل میکنه بابا. نه اون حلاله که حل میکنه. اون حلاله که حل میکنه. چقدر این طرفدارای رهبری کولن. چون میخوان از تروریستای منطقه حمایت کنن مذاکره نمیکنن. 91,000 پرستار و 20,000 نیروی اورژانس رو هم استخدام نمیکنن. تو این اوضاعی که افزایش نرخ بیکاری تو چش مردم هر روز. کودکانی که به جای بازی و تفریح سر ساختمان کار میکنن. مرکز آمار و اطلاعات راهبردی وزارت کار با انتشار گزارش اعلام کرد وضعیت کودکان 10 تا 17 ساله در سال 96 نشان میدهد از حدود 9 میلیون کودک حدود 500,000 کودک شاغل یا در جستجوی کارند. بنابراین گزارش سهم کودکان کار از شاغلان ساختمانی 13% است. 500,000 کودک شاغل مذاکره نمیکنن چون برای انقلاب ضرر داره. حداقل 100,000 کودک در ساختمان سازی کار میکنن. اینو نمیبینن، این موفقیت ها رو مشاهده نمیکنن. خلاصه با تمام این موفقیت ها به توصیه های رهبری در سیاست خارجه عمل کردند. ما تولید اورانیوم رو 4 برابر کردیم. 27 ژوئن 6 تیر ماه ما از سقف 300 کیلو عبور خواهیم کرد و نه تنها عبور خواهیم کرد بلکه افزایش تولید به شدت بالا خواهد رفت. این چه نفعی برای مردم ایران داره؟ نرخ بیکاری رو پایین میاره یا در کاهش قیمت لبنیات اثر میذاره یا کمبود 91,000 پرستار و 20,000 کادر اورژانسی رو جبران میکنه؟ اساساً تهدید ادامه برنامه هسته‌ای چه معنی داره؟ مگر اینکه رهبر حکومت اسلامی دروغ گفته باشه و حکومت اسلامی با انگیزه ساخت بمب برنامه هسته‌ایشو پیش میبره. یه نکته‌ای که من میخوام اینجا اشاره بکنم به خصوص برای اروپایی‌ها این هستش که اگر در واقع اقدامی که در مرحله اول زمانبر بود ما داشتیم، 2 اقدام بعدی به خصوص رفتن بالای 3.67% زمانی رو نخواهد برد. با از متخصصین خودمون وقتی پرسیدیم دیگه شاید 1-2 روز بیشتر وقت نیست. 1-2 روز تا 20%. لابد چند روز بعدش هم 100% که فقط به درد بم میخوره. رهبرشون هم مثل آب خوردن میتونه فتواشو پس بگیره مطابق سنت اسلام و شهادت تاریخ. حالا هی بشینید نظاره کنید این بیخردان چجوری با سرنوشتتون بازی میکنن. اما در همان حین که مسئول دیپلماسی هسته‌ای اروپاییان رو به ادامه برنامه صلح‌آمیز جمهوری اسلامی تهدید میکرد، رئیس جمهور منتخب از هر فرصتی برای تماس با اروپاییان استفاده میکرد. رئیس جمهور امروز استوارنامه تعدادی از سفیران جدیدی رو که به ایران مأمور شدن دریافت کرد. آقای روحانی هنگام دریافت استوارنامه سفیر جدید فرانسه با تاکید بر ضرورت تقویت روابط دوجانبه گریزی برجام زد و گفت فرصت اروپا برای جبران قصورش در عمل به تعهدات توافق هسته‌ای بسیار کوتاهه. اصلا نمیفهمن که رهبران اروپایی که حرفی نداشتن کمک کنن. کمپانی ها و بانکاشون از ترس تحریم های آمریکا جرأت همکاری ندارن. در بلاد کفر هم سیاستمداران جرأت مردمشون رو ندارن برای کمک به جمهوری اسلامی تحریم به ملتشون تحمیل کنن. فقط تو ایران همچین اتفاقی میتونه بیفته. ولی خب رئیس جمهوری اسلامی دست از سعی و تلاش برای حفظ آرمان‌های انقلاب بر نمیداره. طرف اومده استوارنامه‌شو بده، این به زور نگرش داشته براش
روزه برجام بخونه. رئیس جمهور در دیدارش با چانگ هوا سفیر جدید چین هم از مهم بودن گسترش روابط تهران پکن گفت و تصریح کرد ایران آماده است تا این روابط بیش از پیش توسعه پیدا کنه. در 2 هفته گذشته بارها و بارها این خواسته رو با مقامات چینی در میون گذاشتن. تو نشست شانگهای و بعدش هم تو نشست سیکا و اینا این خواسته رو با مقامات چینی در میون گذاشتن. اما اونها هم به همون درد کمپانی‌ها و بانک‌های اروپایی دچارن. نمیتونن به جمهوری اسلامی کمک کنن. آقای روحانی امروز استوارنامه‌های سفیران جدید تاجیکستان و لهستان رو هم دریافت و بر ضرورت گسترش روابط دو جانبه تاکید کرد. تازه به فکر گسترش روابط دو جانبه افتادن. در حقیقت خود رئیس جمهور منتخب هم میدونه این تلاش‌های مذبوحانه به جایی نخواهد رسید. هیچ کشوری در این شرایط روابطش رو با جمهوری اسلامی گسترش که نمیده هیچ، بلکه اگه رابطه‌ای هم داره همونجوری پنهانی نگهش میداره. اما آبدین درگاه ولایت فقیه در عرصه‌های مختلف هر روز شیرینکاری رو میکنن. موج سواری آمریکایی روی موج انفجار 2 نفتکش خارجی. هنوز چند ساعتی از انتشار خبر انفجار مشکوک 2 نفتکش خارجی در دریای عمان نگذشته بود که وزیر خارجه آمریکا با همراهی انگلیس، عربستان و امارات تلاش کردند با ادعاهای واهی انگشت اتهامشون رو به سمت ایران بگیرند. این در حالیه که به گفته برخی از همپیمانان خود آمریکا، پومپئو و دوستانش هیچ سندی برای اثبات ادعاشون نداشتند. البته سند داشتن. در تمام رسانه‌های دنیا هم پخش کردند که قایق سپاه قبل از همه خودشو به نفتکش حادثه دیده رسونده بود تا باقی مانده یمین عمل نکرده را از نفتکش جدا کنه. اما طبق معمول حکومت اسلامی انکار میکنه. جمهوری اسلامی اعلام کرده که تا هنگامی که کسی برای امنیت تنگه هرمز مشکلی ایجاد نکنه ما امنیت اون رو حفظ خواهیم کرد و تا هنگامی که نفت جمهوری اسلامی صادر میشه نفت دیگران هم با امنیت صادر خواهد شد. یعنی اگه نفت جمهوری اسلامی صادر نشه که الان نمیشه، امنیت تنگه هرمز هم حفظ نمیشه. نفت ایران رو نمیذاریم صادر کنه که معنیش اینه که نفت کل منطقه صادر نمیشه. در منطقه یا نفت همه صادر میشه یا اگر بخواد نفت ایران متوقف بشه بقیه هم دچار مشکل خواهند بود. اگر روزی بخواهد جلوی نفت ایران را بگیرد نفتی از خلیج فارس صادر نخواهد شد. اینا گوشه از تهدیدات رئیس جمهور منتخب نظام اسلامی در 1 سال گذشته بود. اما آبدین درگاه ولایت همونطور که در داخل وقتی در اثر سوء مدیریتاشون یه اتفاقی رخ میده به هیچ عنوان مسئولیتش رو گردن نمیگیرن و دائما انگشت اتهامو به طرف همدیگه نشونه میرن، در ماجرای حمله به نفتکشا هم همون رفتار رو از خودشون بروز دادن و جرئت ندارن بگن کار ما بوده. به این میگن اقتدار اسلامی. جمهوری اسلامی اگر نیت و اراده انسداد تنگه رو داشته باشه این رو اعلام میکنه و با صلابت این کار رو به طور کامل انجام خواهد داد. با صلابت سالی 20 چند میلیارد دلار کالا به کشور قاچاق میکنن. انسداد کلی تنگه هرمز که روزانه 10 ها و حتی 100 ها کشتی بزرگ و کوچیک از اون میگذرن غیر ممکنه تقریبا، مخصوصا با حضور نیروهای نظامی آمریکا در منطقه. اما میشه موی دماغ شد و یواشکی به یه سری از کشتی‌های بی‌دفاع تجاری حمله کرد که با رجوع به تاریخ سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به راحتی میشه نتیجه گرفت این کار از حکومت اسلامی برمیاد. جمهوری اسلامی ایران یک کشور مقتدر هست، یک کشور قانونمدار هست، یک کشور مسئول هست و اگر کاری رو بخواد انجام بده حتما اون کار رو مسئولیتش به عهده میگیره، اعلام میکنه. شما بگردین اگه یک جا، فقط یه جا پیدا کردین که جمهوری اسلامی مسئولیتی که خرابکاریاشو به عهده گرفته بود، بعد میتونید این حرف وزیر دفاع جمهوری اسلامی رو هم باور کنید. از ترورهایی که در خارج از کشور انجام دادن و ثابت شد کار جمهوری اسلامی بوده بگیرین تا ساختمون پلاسکو. هیچ کس مسئولیت قبول نمیکنه. ماشین به مردم پیش فروش میکنن، سر موقع تحویل نمیدن، هیچ کس مسئولیت قبول نمیکنه. 1000 میلیارد تو سیستم بانکی کشور پول گم میشه، هیچ کدوم از مسئولین جمهوری اسلامی مسئولیت قبول نمیکنن. سد 2 میلیارد دلاری میزنن کنار کوه نمک، بزرگترین منبع آب شیرین کشور رو تبدیل به دریاچه نمک میکنن،
هیچ مسئولی در جمهوری اسلامی مسئولیت قبول نمیکنه، بعد بیان مسئولیت حمله به نفتکش خارجی در تنگه هرمز رو قبول کنن. خب قبول مسئولیت در این زمینه یعنی اجماع جهانی برای نابودی مسئولین اون مسئولیت. جمهوری اسلامی ایرانی که در این حادثه همه توانش رو به کار برده که این ملوانان رو و خدمه کشتی رو نجات بده و بخش نجات سازمان بنادر و کشتیرانی و سایر نیروهای ما در منطقه همه تلاش کردند، خدمه کشتی رو نجات دادن. خدمه کشتی رو نجات دادن یعنی اینا حمله نکردن، تو رویاهای خودشون سیر میکنن، فکر میکنن چون راحت میتونن به مردم ایران دروغ بگن، به بقیه دنیا هم میتونن همونجوری دروغ بگن و اونا باور میکنن. همین که جمهوری اسلامی قبل از همه خودش رو به کشتی حادثه دیدی رسونده شک برانگیزه. یعنی قبل از همه از وقوع حادثه خبر داشته، یعنی احتمالاً حتی قبل از وقوع حادثه خبر داشته. جمهوری اسلامی حکومتیه که در اون حکومت وقتی سیل میاد یه شهر میره زیر آب 2 روز طول میکشه تا مسئولین جمهوری اسلامی در محل حادثه حاضر بشن. بعد وسط آبهای دریای عمان یه نفتکش آتیش میگیره، جمهوری اسلامی قبل از همه حضور پیدا میکنه. خب یک بازی تبلیغاتی و سیاسی رو در دنیا آغاز کردند. البته کسی این بازی رو نپذیرفت جز آمریکا و انگلیس و خب اذنابشون یکی دو تا کشور کوچیکی که تو این منطقه هستن و اخیراً آلمان و عربستان که از ایران بزرگتره. بقیه کشورهای دنیا هم کلاً در اینجور موارد نظر نمیدن. حتی همونایی هم که نپذیرفتن حمله به نفتکش‌ها کار جمهوری اسلامی بوده، همچنان حاضر نیستن با جمهوری اسلامی تجارت کنن. گلایه‌های ایران از روی زمین موندن سازوکار مالی اروپا. رئیس مجلس در دیدار با رئیس کمیسیون سیاست خارجی مجلس فرانسه با انتقاد از عملکرد پاریس در حفظ برجام تاکید کرد با وجود مذاکرات متعددی که وجود داشت، اما وعده رئیس جمهور فرانسه به رئیس جمهور ایران برای حفظ برجام محقق نشد و سازوکار اینستکس همچنان روی کاغذ مونده. میرن میشینن پیش مسئولین دست چندم اروپایی زجه مویه میکنن یا به قول خودشون گلایه میکنن چرا با ما تجارت نمیکنید. لاریجانی با اشاره به خروج شرکت فرانسوی توتال از ایران بعد از خروج امریکا از برجام هم تأکید کرد تا زمانی که روابط بانکی بین دو کشور برقرار نشه امکان تداوم همکاری اقتصادی وجود نداره. بله نداره. تا زمانی که جمهوری اسلامی هم دست از شرارت در منطقه و جهان بر نداره امکان روابط بانکی ایران با جهان وجود نداره. امروز هیچ کس تردید نداره که آمریکا نسبت به برنامه‌ریزی که در اردیبهشت پارسال انجام داده بود و تحریم رو آغاز کرده بود که فکر میکرد اساس نظام رو متزلزل میکنه و مردم رو از انقلاب و نظام برمیگردونه 100% منجر به شکست شده. همه کشورهای دنیا سرمایه‌هاشون از ایران کشیدن بیرون. حتی هندوستان و چین هم حاضر نیستن مبادلات تجاری با جمهوری اسلامی داشته باشن. نارضایتی‌های عمومی در حال افزایش روزانه است. رئیس جمهور منتخب میگه آمریکا 100% شکست خورده. دلاری که قبل از اردیبهشت ماه پارسال 4000 تومان بود الان 13000 تومان شده، ولی آمریکا 100% شکست خورده، یعنی 10-20% هم موفق نشده. بعد از شما میخوان به این آدما اعتماد کنید و حرفشون رو باور کنید. این رو خود آمریکایی‌ها در جلسات خصوصی اعتراف میکنن. لابد خود آمریکایی‌ها فیلم جلسات خصوصیشون رو میفرستن برای حسن روحانی. متخصصان امور و ناظران سیاسی جهان معتقدند دروغگویی مسئولان در این سطح اثر استیصال رخ میدهد. مردم ما به حمدالله علی رغم اینکه در زندگی خودشون سختی رو احساس میکنن اما مطمئنن که نظام جمهوری اسلامی ایران عاقلانه بدون عجله حساب شده و منطقی داره کار رو انجام میده. بله، به حمدالله مردم ایران در طول 40 سال گذشته با رفتارهای عاقلانه و حساب شده جمهوری اسلامی آشنایی کامل پیدا کردن. همین رفتارها باعث شده تو صفحه گوشت و مرغ و پیاز و شکر دولتی وقت بگذرونن مردم ایران. 91,000 پرستار کم بوده نیرو داشته باشن. بعد از این همه بلایی که سر مردم ایران آوردن صحبت از منطق میکنن. این کار
فقط و فقط از عهده فارغ التحصیلان حوزه برمیاد. بنابراین این که از یک طرف فشار اقتصادی بر ما وارد کنن، از یک طرف ما رو دعوت به مذاکره کنن، این معقول به نظر نمیاد در نزد هیچ سیاستمداری، هیچ آدم عاقلی. این که از یه طرف وزیر خارجه‌شون رو میفرستن با وزیر خارجه اونا دست بده و از یه طرف دیگه همون موقع پرچم اونا رو در تهران آتیش میزنن و کارناوال مرگبر در کشور را میندازن، سطح عقل و منطق رو در مغز اینا نشون میده. فشار اقتصادی آوردن تا جمهوری اسلامی رفتارش رو تغییر بده. جمهوری اسلامی گله‌گذاری میکنه پیش بقیه دولت‌های جهان، اونام گفتن خیلی خوب بیا سر میز مذاکره، قبول کن دست از این رفتارات برمیداری تا فشار اقتصادی هم برداشته شه. اما عقل و منطق حکومت اسلامی میگه نه، این به ضرر انقلابه، چون هویت انقلاب اسلامی با همین شرارت‌ها تعریف میشه. اگر اونا مذاکره میخوان و راست میگن، خب باید زمینه مذاکره رو حاضر بکنن. زمینه مذاکره صداقت اونهاست. زمینه مذاکره برداشتن همه تحریم‌های ظالمانه است. آره، اونا بیان تحریم‌ها رو بردارن تا اینا به کاراشون ادامه بدن تو دنیا. 1 سال قبل از اینکه پاره کنه برجامو، هی اومد گفت بعد دست از این کاراتون بردارین. ولی جمهوری اسلامی همچنان به سوزاندن پرچم آمریکا و شرارت در سوریه و لبنان و یمن و عراق ادامه داد. زمینه این تحریم ها رو جمهوری اسلامی فراهم کرد. زمینه مذاکره احترام به ملت ایرانه. احترام به ملت ایران با 500,000 کودک کار که جمهوری اسلامی به وجود آورده. هیچ موجودی به اندازه جمهوری اسلامی به مردم ایران بی احترامی نکرده در طول تاریخ. زمینه مذاکره قبول داشتن نظامی است که با رأی مردم به وجود آمده. شمایی که میرین بین بد و بدتر به بد رأی میدین الان مسئولید. اینم میاد میگه این نظام برآمده از رأی مردمه. هرچند که جمهوری اسلامی جرأت برگزاری یه رفراندوم که هیچی، حتی جرأت برگزاری یه نظرسنجی اینترنتی عمومی رو هم نداره که ثابت کنه مردم موافق این تصمیمات هستن یا نه. اما در این روزهای بحرانی مؤثرترین ابزار رئیس جمهور منتخب شورای نگهبان رهبری گفتار درمانیه. با توسل به دروغ و دست بردن در اخبار رسمی سعی دارن بگن همه چی خوبه و تحت کنترله تا بتونن افکار عمومی مردم ایران رو کنترل کنن، چون بیشتر از هر تهدیدی از خود مردم ایران میترسن. صادرات ما 8% بیش از 2 ماه پارساله از لحاظ وزنی. آخه کدوم رئیس جمهوری تو دنیا اینجوری آمار میده؟ مقایسه صادرات 2 ماهه امسال با پارسال، اونم از لحاظ وزنی، بعد در کتاب گینس ثبت بشه از لحاظ وقاحت. من هیچ تردید ندارم که اگر همه دست به دست هم بدیم، همه قوا، دولت، مجلس، قوه قضاییه و نیروهای مسلح و همه ارکان کشور تحت رهبری مقام معظم رهبری، ما امسال رو به خوبی میتونیم عبور بکنیم. این سخن خودش پر از تردید بود با اون همه پیش شرط. اگه همه دست به دست هم بدن، فساد نکنن، دروغ نگن، تحت رهبری همون رهبری که کشور رو به این روز انداخته عبور میکنن. جالبه که خودش هم 2-3 جمله بعد یه جورایی قبول کرد که عبور نمیکنن. ما صادر میکنیم تا زمانی که بازار ما در داخل دچار مشکل شد، اون وقت به فکر میافتیم که میگیم آقا نمیدونم پیاز، سیب زمینی، گوجه، چی قیمتش خیلی رفت بالا، حالا بیایم جلوشو بگیریم. به خاطر اینکه از قبل نمیتونیم برنامه ریزی کنیم. چرا نمیتونیم برنامه ریزی کنیم؟ چون متولی نداریم. متولی این کار وزارت بازرگانی است که در همون دولتی که نظرش به نظر رهبری نزدیکتر بود، این وزارت یعنی وزارت بازرگانی در وزارت صنعت ادغام شد و در طول این 6 سالی که این یکی دولت اومده سر کارم بازم کاری انجام نشد تا متولی درست شه، چون در نبود این متولی معنویات خوبی به چنگ مسئولین حکومت اسلامی میاد. همین الان هم وزارت صنعت و معدن و تجارت در همین دولت متولی این کاره که رئیس دولت میگه این متولی به درد نمیخوره. مسئله فساد برای ما بسیار مهمه. ما باید با فساد مبارزه کنیم. دولت با برنامه ریزی دقیق و درستش
و جلوگیری از راندها، قوه قضاییه با اقدامات دقیق قضایی خودش، مجلس شورای اسلامی با قانونگذاری خودش، خود راندخواران و فاسدان دستگاه ولایت میخوان با فساد مبارزه کنن. هیچ کدوم هم حاضر نیستن از فساد خودشون شروع کنن. نه رئیس جمهور حاضر جلوی فساد برادر خودش و برادر معاونش رو بگیره، نه مجلس شورای اسلامی حاضر جلوی برادران فاسدش رو بگیره، نه رئیس قوه قضا حاضر جلوی فساد آستان قدس رضوی و پدرزنش رو بگیره. فقط همگی شعار میدن، شعار مبارزه با فساد. ما هم در دستگاه قضایی مصممیم که هم مردم رو در جریان مسائل مهم که باید مردم در جریان قرار بگیرن قرار بدیم و هم اون سری از پرونده هایی که دغدغه مردم انشالله به زودی رسیدگی بشه و مردم عزیزمون هم در جریان روند رسیدگی ها قرار بگیرن. از شیوه برگزاری دادگاه ها و میزان پوشش خبری از این دادگاه ها مشخصه که دستگاه قضایی تا چه میزان میخواد مردم از فساد در حکومت اسلامی سر در بیارن. با کسانی که فضای مجازی رو ازش سوء استفاده میکنند و به عنوان جولانگاه خودشون قرار دادن که حتما فضای مجازی نباید جولانگاه مجرمان باشه. حالا یک کسی از در غفلت کاری میکنه ولی بعضی از حرکت‌ها کاملا معلومه که هم تحریک دشمنان خارجی است هم سازمان یافتگی داره. این فضای مجازی هم بدجوری رفته تو آستین مبلغین مذهبی. همین فسادها که قبلا قابل پوشاندن بود امروز به واسطه فضای مجازی زده بیرون. برای همین حکومت اسلامی به بهانه برخورد با فساد میخواد محدودیت‌های فضای مجازی رو بیشتر کنه. رئیس دستگاه قضا همچنین با اشاره به برخی سوء استفاده ها در فضای مجازی گفت به هیچ عنوان محدودیت بی‌دلیل یا آزادی بی‌حساب و کتاب فضای مجازی پذیرفته نیست. تقریبا تمامی شبکه‌های اجتماعی هم از یوتیوب و فیسبوک و توییتر که همشون توش حساب دارن و یه دوجین وبسایت خبری تو کشور فیلتره، بازم میگن فضای مجازی بی‌حساب و کتابه. یعنی میخوان محدودترش کنن. این محدودیت برای اون وبسایتی که سوال کنکور میفروشه نیستا، برای من و شمایی که میخوایم همدیگر رو آگاه کنیم. چون حکومت اسلامی از آگاهی مردم بیش از هر چیز دیگه هراس داره. فتش الی محضر العدم و تشییر ارواحنا معلقه قدس خدایا من دلم بخواد تو رو ببینم. هرچه در فهمت آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان جداً کوشا باشید. به صفحات اجتماعی آپوزیت سر بزنید. خصوصاً کانال یوتیوب و تلگرام آپوزیت رو دریابید. نمیدونم چرا این تعداد اعضای کانال تلگرام داره کم میشه. از 21,000 رسیده به 18,000 خورده ای. اگر سابسکرایبر کانال یوتیوب آپوزیت نشدید حتماً بشوید. هر هفته 1 یا 2 لایو اینستاگرامی داریم با آرتین پرتویان که البته در کانال یوتیوب آپوزیت هم به طور زنده پخش میشه. امیدوارم شما را هم در این اجراهای زنده همراه داشته باشیم. حدود 1 ماهه که یعنی 5 هفته است که از درخواست سالانه آپوزیت برای کمک رسانی میگذره. در این 1 ماه خورده‌ای، 1 ماه و 1 هفته 120 نفر از شما مبلغ $11,000 به آپوزیت کمک مالی رسانیده اید. هدف من برای از این درخواست این بوده و هست که 1000 نفر از شما بینندگان هفتگی آپوزیت سالانه $100 از هزینه ساخت این برنامه رو تقبل کنید. 3 سال گذشته از همین راه تامین مالی آپوزیت انجام گرفته. امیدوارم امسال به 1000 نفر نزدیکتر بشیم. سالهای گذشته حدود 500 تا 550 نفر شدیم. راههای کمک رسانی روی تصویر به نمایش در اومده. حساب بانکی، آدرس پستی و حساب پیپل که برای حامیان خارج از آمریکای آپوزیت آسانترین و امن‌ترین راه همین حساب پیپل هست. هرچند پیپل حدود 7% از این پول رو کم میکنه ولی همچنان راحت ترین راهه. اگر حساب پیپل نداریم میتونیم با مراجعه به وبسایت آپوزیت upozit.com یا zit.com و کلیک روی این آیکون دونیت با کردیت کارتتون به آپوزیت کمک برسانید. از همه شمایی که تا به حال کمک کردین، از پیام‌های پرمهرتون که گاهی همراه کمک‌ها برای من میفرستین
و از اینکه احساس مسئولیت میکنید صمیمانه سپاسگزارم. امیدوارم روزی برسه که بتونیم با همدیگه جشن بگیریم و من بتونم تک تک شما رو از نزدیک ببینم. رادیو شمرون رو هم از یاد مبرید. روزهای شنبه گپ و گفت خودمانی با آرتین پرتویان، یک برنامه هست به نام داف نیوز که به بررسی اخبار هفته میپردازیم در اون برنامه. و اگر به تاریخ علاقه دارین، روزهای یک شنبه ساعت 3 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا برنامه‌ای داریم با خسرو پروهر به نام گذری در تاریخ که اگر واقعا علاقه داریم به تاریخ این برنامه رو هم از دست ندید. ما سعی میکنیم اخبار ایران رو بدون دستبرد به گوش و چشم شما برسانیم. تا ایداری دیگر، شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.